سال نو آمد به ملک تاجیکان، سال پرفیض بحر آریان، سال پرواز خیال ارچگان، سال عطرآمیز خلق دلجوان. سال نو آمد سراسر شهر ما، از چراغک ها ببین گلدوزی است. وحدت و صلح دیار تاجیکان، خود گواهی پرچم پیروزی است. سلام سلام تماشابینان عزیز و همه نفرانی که عین زمان نزد اکران‌های تلویزیون خود نشسته برنامه انگوبین را طریق تلویزیونی بهارستان تماشا میکنید. البته برنامه امروزه ما از دیگر برنامه‌ها با کلی فرق خواهد داشت، زیرا برنامه امروزه ما ایدانه است و به جشن سال نو میلادی که در سراسر کشور ما جشن گرفته می شود بخشیده می شود. و بینندگان گرامی، قید کردن به مورد است که ما اینجا با اشتراکیان فعال برنامه من جمع آمده ایم و شما را از صحبت ها و شعرها و غزل ها و چستان و افسانه ها برخوردار خواهیم کرد. با برنامه انگوبین باشید. سلام بچه ها. سلام. خوب، با برنامه خوش آمدید. سال نو میلادی هر یک شما مبارک باشد و بیاید آغاز میکنیم. همه خیلی؟ بله. خوب، مجتبی میبینم که شما علاقه آماده هستید. همه خیلی؟ خوب، کنی میگفته درباره سال 2022 چگونه برایتان سپری گشت؟ سال 2022 برای من خیلی سال باقرار بود و من باوری دارم که سال 2023 نیز این چنین باشد. یعنی از کدام جهت باقرار بود؟ این از جهتی که من در آزمون‌های اشتراک نمودم و جایهای سزاوار را اشغال نمودم. و مطمئن هستم که برای دیگر اشتراکیان انگوبین و یک چند نفر آنها که عین زمان در برنامه شرکت ندارند، برای آنها نیز این سال فراموش نشونده بود و سال 2023 نیز امیدوار هستیم که همین خیل میگذرد. همین خیلی؟ بله. اکنون میگفتید که حاضر فصل زمستان که هست، هوا سرد است. در فصل زمستان چی میبارد؟ برف میبارد. ها؟ درباره برف، درباره فصل زمستانی یا اینکه درباره سال نو یگان شعر میدونید؟ بله. مجتبی از خود شما آغاز میکنیم. مرحمت. گوش دل بادا شما را بر صدای زندگی، چشم دل روشن بماند از ضیای زندگی، تا آخرت باشد شما را رهنمای زندگی، بی نصیب اصلا نمانید از صفای زندگی، در پناه خیش باشید از جفای زندگی، بر شما با این تمنا سال نو تبریک باد، تبریک باد، سال نو نیکوترین سال بهر تاجیک باد، طفلک و گهواره باشد خانه آرای شما، تا سرود الله باشد شهد آوای شما، در محبت خانه دلها بود جای شما، در پناه صلح باشد بخت والای شما، بر شما با این تمنا سال نو تبریک باد، تبریک باد، سال نو نیکوترین سال بهر تاجیک باد. وقتی که من به شبکه بهارستان می آمدم، در راه به یک واقعه را مشاهده کردم و میخواهم بر شما و تمام تماشابینان بهارستان به طریق نظم قرائت نمایم. مرحمت. سال نو این عرض ما را گوش دار، تا بفهمی خیش را خاموش دار، پیشتر یک دو روز از روز تو، از همین روز خوش و فیروز تو، یک هوس کردم بر رستوران شدم، انتظار کاسه لگمن شدم، بیخبر بر نزد من آمد نشست، یک جوان نابلد مست و الست، گفتگو با من دمی آغاز کرد، چشمهای سرخ سویم باز کرد، گفت با من کسب و کارت را بگو، کار تو یا کار من باشد نکو. من معلم گفتمش اندر جواب، از نگاهی چشم او گشته قماب، طعنه های بیش در کارم نمود، لعنتی از خیش بیزارم نمود، نیست کار گفت به از کاری من، دایما گرم است می بازاری من، روز و شب از راست و چپ پول بیش، میزنم بر کیسم بر نفع خیش، راحتی من را ندارد هیچ کس،
هیچ کس هم نیست بر من دسترس. گشت معلوم خادمی سوداست او، زومگی قشلاق خیرمنجاست او. سال نو از تو دارم التماس، کس چنین مستان کنی ما را خلاص. ما نیز امیدوار هستیم که هر یک خردسال، هر یک نوروز، هر یک جوان و عموما هر یک تاجیک و تاجیکستانی سال نوی خود را بدون هر گونه عادت‌های بد آغاز می‌نمایند. همین خیلی؟ بله. خوب، کامران، فروخ، بیاید فروخ از شما آغاز کنیم. بر سغد و رشت و ختلان سالی نوین مبارک، بر پامیر و زرافشان سالی نوین مبارک، بر خواهر و بدادر رستم صفت پدرها، بر کودکانی خندان سالی نوین مبارک. عمرت دراز بادا چون ارچه کوهستان، غمخواره مادری جان سالی نوین مبارک. بر دوستانی جانی، بر کل هم نواها، بر همدمی سریخان سالی نوین مبارک. بختت سفید بادا مانندی برف ریزه، ای مهوشی خرامان سالی نوین مبارک. ای مردمی دلاگاه سالی کهن همینگاه، آمد به مرز پایان سالی نوین مبارک. اصلا شما بسیار سوفیده ایستاده اید، کنی برای ما یک شعر خوانید، مبادا گلویتان گشوده می شود. سالی نو آمد شاد و غزل خوان، تبریک سازیم آن را رفیقان. امروز روزی یکمی انور، روزی مبارک، روزی منور. احسن، خوب محمد جون. تاجیکستان سال نو تبریک باد، بخت و شادی قسمتی تاجیک باد. سال نو ای کاش بخشد از دیگر لحظه های دیدار یاری رفته را. مادر خواهم ببینی بعد از این بچه از چشم دور افتاده را. تاجیکستانم سال نو تبریک باد، بخت و شادی قسمتی تاجیک باد. خب، مهربان برای ما یگان شعر آماده کردید؟ بله. بینندگان گرامی، قید کردند به مورد است که مهربان هنوز از سن 2 سالگیشان در برنامه های ایدانه انگوبین اشتراک میکردند و هنوز حرف زدن نمیتوانستند، حتی خوب قدم هم زدن نمیتوانستند. حالا باشد مهربان دخترکی کلان شده است و برای ما شعر میخواند. کنی مرحمت. تربام حوله ما پرف کلام برسه، آچه من اسئلت گویا که آرد میپیسد. از نو دادایم آور به خانه معجه، پرفک با شاخچه هایش بارید پرچه پرچه، سردا با پای ارچه بازی ها مختیم. از پرفک طلاهی در شاخچه هاش رختیم. ارچه سبز کوهی آراسته کشت و سیپا، خوش آمدی سالی نو پر وطنی دلکشا. خوش آمدی سالی نو پر وطنی دلکشا. من همه همسالانم را با ایتی سال نو تبریک میگویم. آفرین. خوب، ابوبکر، کنی برای ما یگان شعر خوانید؟ برفک باری شبانه در دست و بامی خانه، تو سحری و عجب برفک باری دو وجب. روی هفتی سفید شد سفید نبدهی بچود، زبا شد دست و دمن زبا شد با خود چمن. ما بچه ها دویدیم به میدانچه رسیدیم، کردم یخمالا بازی بازی و داوود تازی. برفک بازی شوق آور هم بازی ذوق آور، تا بگاهی بچه ها مادر نباشد اینجا. تماشابینان عزیز، چطوری که
андаке пеш қайд намудем, меҳрубон аз синни хурдсолияш дар барномаи мо меҳмон мешуданд ва чунин меҳмон мо яктои дигар дорем ки таи 2 соли охир аст бо ҳамроҳи мо ҳастанд ва ин кас ҳам бошанд хоҳари хурди Абубакр Мадина. Мадина, ассалом. Ассалом. ба барномаи мо хуш омадед. Хуш омадед. Мадина, кани барои мо ягон шеър хонед? Аз ёд медонед ягон шеър? Кани хонед? زمستان تش تش برفک خود ریزش باده کشدک وزان دریا یخ کنه ترزان کنکی کیم بپایم بروی یخ برایم یخ ملک بازی کنم خوب تو تازی کنم زمستان خیرتون تو با من شوخی نکن من از تو نمیترسم من از خنوکی نمیلرزم. آفرین. برای مدینه یک قرصک زنید. тамошобинони азиз, чӣ тавре ки худи шумо шоҳид гаштед, иштирокчиёни мо тавонистанд дар як муддати кӯтоҳ шеърҳои худро барои мо шумо қироат намоянд ва биёед мебинем ки аз ин тарафи дасти, яъне аз тарафи дасти чап иштирокчиён чиҳо аз ёд карданд. ҳа? хуб, кани Комрон, шумо чӣ аз ёд кардед? омадӣ бар даргаҳи мо соли нав, нурборон кун раҳи мо соли нав, шодиву суру сурур овар ба худ бар ҳама рӯзу маҳи мо соли нав. ҳамнафас гардидаам дар зиндагӣ, дил бизан ту ҳамраҳи мо соли нав. домани меҳру вафоятро кушо, бош ту дилогаҳи мо соли нав. аз гули барф аст дар мавсими дай, булбулосо чаҳчаҳи мо соли нав. ҳамраҳи капки дари резат фурӯҳ, аз сари кӯҳ қаҳқаҳи мо соли нав. тул бахшо боз як соли дигар, зиндагии кӯтаҳи мо соли нав. ташаккури зиёд. хуб, Сумайя, шумо чанд сола шудед? синфи як рафтед? ها ба синфи якум ё ки дуюм? ба синфи якум. дар мактаб чӣ хел аст? дар мактаб соз. хонда метавонед? бале. марҳамат, шеъратонро хонед. Белый снег пушистый в воздухе кружится, и на землю тихо падает, ложится. И под утром снегом поле забелило, точно пеленую все его одело. Темный лес, что шапкой принакрылся чудно, и заснул под нее крепко непробудно. Божий дни короткий, солнце светит мало, вот пришли морозы, и зима настала. офарин. ёсинҷон чанд сола шудед? 7 сола. 7 сола. писараки калон, ҳа? бале. чанд то шеър медонед? 3 تا. 3 то? кани хонед барои мо. برفی فراوان بارید، برفی درختان بارید، با دست و صحرانیگر، لباس آسانسوجیگر، سود باغ و میدان سفید، دار و درختان سفید، برفی کلان مرحبا، نقره افزان مرحبا. از سری دیگر دارم. доред? марҳамат. По забони руси. марҳамат. Вози ёлки в Новый год, водим хоровод, ёлочка красавица, детям очень нравится. Вот она какая, стройная, босая, белый снег внизу лежит, наверху звезда блестит. А на ветках шарики, ёлочки, фонарики, птички, рыбки, флаги из цветной бумаги. хуб, Субҳия, марҳамат. آمد ماهی در کبر بای زمستان یک باره در تن لباس برفی دگمه هایش اخباره از تن بدر کرده‌اند جامه زرینشان جامه نقره رنگ پوشیده اند درختان آب و جوی و دریاها سر تا سر یخ بسته اند از بالایش می‌دوند مکتب خوانان خرسند. офарин. боз ягон шеъри дигар медонед? бале. марҳамат. در عید ارچه من شعر خواندم در رقص و بازی عقیب نماندم
با من چپک زد بابای برفی، گفت آفرین بچه شیرین. انا اکنون نوبتی محمد جان. ها محمد جان شما چی از یاد کردید؟ شعر دایی بسال نو. اوه خیلی جدی گفتید، کنی بیاید یک جای گوش میکنه. یکمی ینور فرخنده عید است، عیدی معظم روزی سعید است، با سازی رنگین حسن جهان است، شادی رسانی پیر و جوان است، در منزل خلق سازی اومد است، رهتوشه ایان برفی سفید است. یکمی ینور فرخنده عید است، کاخ محبت نیکو نوید است. به نهایت خوب. باز میدونید؟ مرحمت. У нас сегодня весело, позвали мы гостей, игрушки мы развесили на елочка своей. تشکر زیاد. بچه ها آفرین به شما، احسن. من شعرهای همه شما رو گوش کردم و با من خیلی پسند آمد و باور دارم که اگر بابای برفی در اینجا میشدند که به شما شیرینی میدادند ها؟ لیکن حالا بابای برفی نیستند، برای همین بیاید یک جایه سرود میخونیم و رقص میکنیم. میشود؟ بله. تماشابینان عزیز، چطوری که همه شما شاهد هستید، اشتراکچیان برنامه ما نه تنها در سمت قرائت شعر بلکه در سمت یعنی در ساحه صنعت نیز خیلی فعال هستند و آنها سرودهای خود را دارند. از جمله محمد جان شریف بیگ و اصل اشورова نیز سرودهای آماده نموده خود را دارند که عین زمان از جانب محمد جان برای ما یک سرود زیبا و رقصی پیشنهاد می‌گردد. همین خیلی نه محمد جان؟ سرودتان چی نام دارد؟ سال نو. سالی نو؟ مادر کجایه؟ حاضر یک میدید این چی؟ این نمیدونم در کجایه. نمیدونم
ما در کجا باشیم؟ نمیدونم ممکن خاله جان. شما در تلویزیونی بهارستان برنامه انگوبین. اینجا شهری دوشنبه. این شهر دوشنبه. خاله جان ما اشتراکچیان برنامه انگوبینه. چنگوبین؟ انگوبین. شما در برنامه انگوبینه. این برنامه چی آخری؟ من نمیدونم این چی خاله جان. بچه ها همه یک جویا. برنامه انگوبین. من هیچ چیز را نفهمیدم. منم نفهمیدم خاله جان. کمی ساده تر کرده فهمان. در اینجا فقط دستوریکانی خیلی دانایک اشتراک میکنند. لعنتی ما در جایش افتیدیم. بله بله. انا اکنون گوید که شما کی؟ ما رو نشناختن خاله جان. ما را جهان میشناخته است و برنامه انگوبینه. نمیشناختن ها. آی آزی مؤدبی شما رو میدید. حاضر ما با شما شناخت میشویم. اوه عجوزه خاله. بچه ها اینو دیدید؟ خودت رو شناس کن. ما رو شناس کن. نامی من فرهناز. ما عجوز کمپی. من باشم. گرگی تیز دندانی گروزنه. حاضر من شما را جادو میکنم. این گرگ یکایک شما را میخورد. نه این خیلی نمیشود. ما با دستوریکانی خیلی حاضر جواب و دستوریکانی که خیلی با تمیز هستند تصمیم گرفتیم که سالی نوی ملودی رو جشن گیریم. تا وقتی که من زنده دیگه آخه سالی نو نمیشود. چرا نمیشده است؟ میشود هم بچه ها؟ بله نمیشود. میشود هم؟ ما خیلی تیاری دیدیم به این برنامه. بله تا اومدن شما ما شعرخوانی کردیم. اکنون حالا نمک یک سرود را خوندیم. حالا باشد باز ادامه میدیم. اگر شما راضی باشید میتوانید مهمانانی برنامه ما شوید. خاله جان. لبای؟ ایشکمی من گرسنه. اینو باشن شعر و سرود خونده ایستادن. من حیوان هستم کی؟ چیکار کنیم؟ جزای اینها رو دادن در کنه. نه ما را جزا دادن ممکن نه هم بچه ها؟ بله. ما را جزا دادن میشود. نه. رقص میکنیم حالا. بسیار کاری خم کردین. من گفتم باز میگویم که تا وقتی که من هستم در یگان نقطه سیاره سالی نو نمیشود. نه ما از شما نمیترسیم هم بچه ها میترسیم یا نه؟ ما نمیترسیم؟ نه نمیترسیم و ما نمی‌ترسیم. سالی نوی خود رو ادامه میدیم. همین خنه بچه ها؟ بله. خورسندی میکنیم. بله. خاله جان آنها چی گفته ایستادن؟ از شما نمیترسید؟ ما از برنامه ادامه میدیم به تو برنامه. خب که به برنامه ادامه میدیم. گرگ لبه. میگویند کی؟ دویدنی گساله تو شکمی من. حال این تیرمیزک ها نمیدوند من با صابونی من جامعه شستن. بله برای آن که ما به مثل شما همین خیلی چرکینک و بوگین و بدفت نیستیم. ما با لباسای خود رو با صابونهای خودمون شسته اومدیم. تو با خاله من چه خیلی گپ زده ایستاده یا؟ گرگ نیازی من تو رو یملک نخواه میکنم. گرگ با کودک تر دن خوب نیست. حاضر من خودم جادو میکنم اینها شخ میشوند. میلش از دست شما نمی آید هم؟ شما میتوانند؟ نه. نمیتوانید. ما سالی نوی خود رو ادامه میدیم. همین خیلی بچه ها؟ بله. خورسندی میکنیم. بله. خاله جان یک هنرتان را نشان دهید. بگذار خورسندی کنند. خورسندیشان دیر دوام نمیکند. خورسندی میکنیم ها؟ چی میکنید؟ خورسندی. این خورسندی را در شبی خوابتان میکنید. حاضر من شما را با یخیستان مبادل میگردانم. نمیتوانید. نمیتوانم. گرگ لبه خاله جان. حاضر من این تلمیزک ها را خوش. با یخیستان تبدیل میگردانم. نمیتوانید. نمیتوانم. نمیتوانید. شوا نمیتوانید. شوا
کردم جادوی شما با کار همه مگر یک کردن یا شما بازی کرده ایستادید؟ نه کنی مجتبا باز کی یخ نکرده است؟ کنی از جاش خیزد؟ ما اینا یک تا دو تا بچه ها این مگر در حقیقت است ها؟ بله ای عجوز کمپیر شما چیکار کردید؟ بگم هم گوش نکردی؟ از نوکی خمیر فتیر 4 تا عد را به یک تبدیل گرداندم اگر باز جگروی کنی خودت را به یک تبدیل میگردانم کنی زود هر 4 اشتراکچیانی ما رو از یخ کردن باز دارید؟ نه زود گفتم اینجا برنامه ما است و شما حق ندارید که اشتراکچیانی ما رو آزار دهید. خاله جان این چی میگوید این چی تو میگوید بر خب کن این چی کاری کرده اتون بود؟ بگم هم گوش نکردی؟ حالا این از نوکی خمیر فتیر اگر باز جگروی کنی خودت را هم به یک تبدیل میدی گرگ اینجا بیا اینجا چی گپ؟ کی یخ نکرده است کنی به نزد من آید؟ اگر اینها باز همه چیکار کار می‌کنی؟ دوام دهند آنها رو همه را به ببنده یک تبدیل داده از بعد مثالینا محروم میسازد بسیار نفت میشود خاله جان چی خیلی خلاصی یافتن در کار؟ ما در چیکار برنامه میکنیم؟ در یک گوشه سیاره سالی نو نمیشود چیکار میکنیم؟ در تمام مشکلی ها در بری من بودی بچه ها قومی چیکار در میکنیم؟ ضرر چیکار بیند. کردن در کار؟ این کودکان رو ما چیکار میکنیم؟ همه یخ کردن بابای برفی را در میکروفون بابای برفی رو دعوت میکنه و آنها رو یخها رو آب میکنه. تماما دیگر جو همین خیل بله آخه بابای برفی رو از کجا یابیم؟ باز بابای برفی حقیقی در کار هم به فکرم بله از کجا میابیم؟ از کجا میابیم؟ از شهر افسانوی. شهر افسانوی در کجاست؟ نمیدونه چیکار میکنیم بچه ها در کار؟ از آنها خلاصی یافته و جستجوی بابای برفی رفتن در کار همین خیل بچه ها بله لیکن آخر از این دو کس ما چی خیل خلاص میشویم؟ چی خیل میبندیم؟ در گردن گرگ بند بوده است من از بابای بند رو دیدید؟ بله من اهمیت دادم بچه ها این طور باشد با حساب 3 ما که دعوت کردیم زود اکک اومده هجوم میکنه مایلش؟ بله مجتبا رفتیم نه شما ایستید را بچه ها اونها بیهوش شدند اصل چی کار میکنی تو؟ اصل این چی کاری کرده بود؟ آنها بیدار شوند چی کار میکنه؟ بیدار نمیشوند. برای چی؟ من آنها رو چنان سخت زدم که بیدار نمیشوند. باور داری؟ بله. حالا اکنون بیا کاری گفته تو رو میکنه میبندیم آنها رو من او را سخت بستم سخت بستید؟ بله تمام بچه ها بستید؟ بله من الکه خسته شدم اوی اصل شما کجا رو گرفتید؟ گیرید از آنجا خیر آنها هوشیار نشوند باز خوب آنها اونجا برید خوب بچه ها اکنون بستیم بیهوش کردیم چی کار میکنیم؟ و جستجوی بابای برفی میرویم با کجا؟ بابای برفی. بابای برفی رو مگر یافته میتوانیم؟ بله آخه چی خیل من نمیدونم خونه حالا بابای سالی برفی نوی حال سالی نوی است او به خانه کودکان میرود و به آنها تحفه میدهد به خانه کودکان ما رفته کوبیم نه خانه خودش رو یفتن در کار. خانه خودش رو از کجا یابیم؟ در کشور افسانوی. کشور افسانوی زندگی میکنن بله مگر تو کشور افسانوی رفتن آخر ما چی خیل با اونجا میرسیم؟ ما میتوانیم او را در شهر یابیم
بله بله این فکری خوب است در شهر یا بیاید بهترش زودتر از این دو ابله میگریزیم و رفته بابای برفی رو جستجو میکنه. میشود؟ بله راه افتاده نشوید، میکوبیم و به دوستانمون یاری میرسانیم. بله آفرین. بچه ها بالا پوشهایمون کنی در بیرون. بله زود میرویم لباسهایمون رو میگیریم و از پای جستجوی بابای برفی میشویم. همین خیلی؟ بله دویدیم. ها کدامش رو؟ کدام؟ نمیخورده باشد. این قدر لباس تنوک دارد بالا پوش نپوشیده است، خنک نمیخورده باشد. بیا رفته میپرسید. السلام. سلام بچه ها. ببخشید ما با شما یک سوال غیر عادی داریم، ممکن است؟ بله ممکن. شما خنک نمیخورید؟ من خود برف کمچه رو خنک خورم. آخر ببینید ما لباس های گرم پوشیده ایم، بالا پوش داریم ولی با هر حال خنک خورده ایستاده ایم.
آیا در کشوری افسانوی شما با این کرتا میگردید خنک نمیخورید؟ من خود نبره بابای برفی برفک هستم. چرا خنک خورم؟ شما نبره حقیقی بابای برفی حقیقی هستید؟ بله نبره حقیقی بابای برفی حقیقی هستم. یعنی برفک حقیقی نبره بابای برفی حقیقی؟ بله برفک حقیقی نبره بابای برفی حقیقی. میدونید چی؟ عجوز کمپیر اومده بایردم چی خودش یعنی گرگ تاغو اومده بزمی ما رو ویران کرد و بچه های اشتراکچی ما رو باشد یخ کنن ما باشیم باید به اونها کمک رسانیم نه وقت از چنگال عجوز کمپیر خلاصی یافتیم ما چیکار کنیم؟ با شما کمک بابای برفی حتمی است ولی چطوری که گفتم بابای برفی در نزد همه نفرون در وقت معین حضور شده نمیتوانند ولی با دوستانی شما تنها یک چیز میتواند یاری رساند. پس ما چیکار کنیم بابای برفی که نم باشد شما حداقل به ما کمک رسانده نمیتوانید؟ چطوری که گفتم من نبرای بابای برفی می باشم هرچند بابا جانم در اینجا حضور نداشته باشند هم ولی من میتوانم به شما کمک رسانم. یعنی چی طور؟ می توانید کمک کنید بیاید با ما رویم؟ دشمنانی بابای برفی در همه جا خیلی زیاد هستند برای همین من نمیتوانم که به شما باور کنم. برای رفتن با شما من یک شرط دارم. اگر این دوسترکان توانند شرط من رو اجرا کنند پس من همراه شما به آنجا میروم. خوب شرط چی بود از بچه ها اجرا میکنیم؟ بله شما برای من شعرهای بهترین و سخنهای بهترین را قرائت میکنید. راضی هستید؟ بله من آماده‌ام که شرطهای شما را اجرا کنم. ما از ما نورسان با دانش کامل و احساس بلندی و تندرستی در پیشروی کشوری صاحب استقلالمان سهم ارزنده خواهیم گذاشت. در طول این سال ما در بسیار چاره‌بینی‌های فرهنگی اشتراک کردیم. ما قریب در همه برنامه‌های تلویزیونی بهارستان اشتراک کردیم. اول خصوص در برنامه‌های انگوبین فعالانه اشتراک ورزیدیم. ما را هر باره که به برنامه دعوت می‌کردند ما بسیار خرسند می‌شدیم و با تیاری جدی می‌آمدیم. برنامه انگوبین این برای ما مکتب بزرگ می باشد که با سبب آن ما کتاب‌های نو شعرهای نو از بر کرده به همسالانمان پیشکش میکنیم. من مینداری خود را به تلویزیون بهارستان میرسونم که برای ما نورسان چنین شرایط را مهیا گردانیدند. ما خواهان آن هستیم که در این همین بیماری ها در سال کهن ماند و ما به سوی پیش قدم گذاریم. ای سال کهن همراه خود درد و بلا بر از سینه ما غصه و غم غربت ما بر من هرچی که خوش بود به ما از تو نشانه هر ناخوشی آمده از خانه ما بر کردیم اگر کار خطا درس به ما شد کردیم اگر کار خطا درس به ما شد ای سال کهن از رخ ما اشک جفا بر ما زاده عشق مو وفا آیین ما است همراه خودت از رخ ما اشک جفا بر ما زاده عشق مو وفا آیین ما است همراه خودت از رخ ما اشک جفا بر در سینه ما دردی وفا دردی محبت ما را تو به کاشانه امداد و شفا بر ما جانب شهرهای تمنا سفریم ما را تو به این کوچه به فرمان صفا بر. تشکر زیاد. محمد جان شما یگان شعر دارید؟ بله کنی برای ما خونه؟ من دوستان و همسالانم را با فرارسی سال نو میلادی تبریک و تهنیت نگویم. حالا من دایر و سال نو یک شعر قرائت نکنم. مرحمت. سال نو روزی نو و ایامی نو عزم نو آغازی نو اقدامی نو باوری ای تازه امید قوی قدرتی نو روح نو الهامی نو سال نو اقبال نو تبریک باد وقت و استقبال نو تبریک باد سال نو ما باز داناتر شویم روحان و جسمان تواناتر شویم رو به سوی قله تابان ایل سال نو یک زینه بالاتر شویم سال نو اقبال نو تبریک باد وقت و استقبال نو تبریک باد. آفرین. مرحمت.
من میخواهم تمام مردم تاجیکستان به سال نو میلادی تبریک و تهنیت نموده میخواهم که سال نو 2023 به آنها سال خوش و براحت باشد. حافظ و سعدی یا بیدیل رودکی یا مولوی کاش جمع آیند گردی ارچه سالی نوی بزم جمشیدی بیارایند و دل سازند آب با دو بیتی با ربایی با غزل با مثنوی رودکی از پیریش دیگر شکایت کی کند پندها گوید که گردد عارفان را دل قوی وقتی پاکوبی و دستفشانی حافظ به شوق هزل شیرین از زبانی شیخ سعدی بشنوی. بر شما با این تمنا سالی نو تبریک باد تبریک باد سالی نو نیکوترین سالی بر تاجیک باد. تشکری زیاد. اصلا شما برفک با زبان روسی نمی شود؟ می شود. Маленькие елочки, холодно зимой, из лесу елочку взяли мы домой. Сколько на елочке шариков цветных, розовых пряников, шишек золотых. Сколько под елочкой маленьких ребят, топают, хлопают, весело кричать. Ёлочка, ёлочка, яркие огни, синими бусями ёлочка звени. Строим под ёлочки в дружный хоровод. Весело, весело встретим Новый год. آفرین. سوپیا مرحمت. در عید ارچه من شعر خواندم، در رقص بازی عقب نماندم و من چپک زد. بابای برفی گفت آفرین بچه شید. آفرین. خوب سمیه. گوش دل بادا شما را به صدای زندگی، چشم دل روشن بماند از ضیای زندگی، تا آخرت باشد شما را رهنمای زندگی. بر شما با این تمنا سال نو تبریک باد. سال نو نیکوترین سال به هر تاجیک باد. تفلک و گهواره باشد خانه آرای شما، تا سرودی الله باشد شهر آوای شما. هم زیباری غم نگردد سر بالای شما، در محبت خانه دلها بود جای شما. در پناه صلح باشد بخت والای شما. بر شما با این تمنا سال نو تبریک باد. سال نو نیکوترین سال به هر تاجیک باد. آفرین. Поздравляю с Новым годом! Желаю, чтобы в вашем доме круглый год был уют, любовь и счастье. Пусть Новый год принесет много радостных и счастливых дней. Желаю в Новом году исполнили все ваши мечты и желания. آفرین. باید گفت که در حقیقت اشتراکچیان برنامه انگوبین امروز توانستند که مرا قانع گردانند، چون که بهترین شعرها و بهترین سخنها را برای من قرائت نمودند و من راضی هستم که به شما و به دوستانتان کمک رسانم. یعنی چی کار میکنید؟ با همراه ما میروید؟ بله. برفک رو با همراه خود میبریم؟ بله. خوب رفتیم. گرگ! آی گرگ! خیف! خیف! آی سرم چنان درد میکند که گویا با سرم کوه زده باشم. سرم کوه چپا شد گمان کردم.
بعد تو در پای من چیکار میکند؟ من از کجا بدانم خاله جون؟ من فکرم این تیرمیزک ها ما را فیلم دادن بسته گریختن. این تیرمیزک ها کجا شدن؟ جرمی من در آنجا؟ جرم تو رو گیرید خاله جون. ها من فهمیدم. آن تیرمیزک ها ما را زده افتاندند و گریختند. حالا ایست آنها را عذابشان را میدهم. رفته انا رسیدم. انا همین جو است. برفک چی طوره که گفتم؟ انا همین خیل عجوز کمپیر اومد و اشتراکچیان ما رو یخ کنند. انا اکنون چی کار کنیم؟ شما میتوانید به ما کمک کنید؟ حضور من همه اشتراکچیان برنامه شما رو از سحر عجوز کمپیر رها میکنم. شما میتوانید؟ بله میتوانم. بچه ها شما باور دارید؟ بله. خوب کنی مرحمت. هورا! خوب دیگران. چهار نفر دیگری ما همین خیل شدند. یک نفر دیگر برفک. هورا! بچه ها من باور نداشتم که تا این درجه برفک میتواند به ما کمک رساند. تشکر برفک. هورا! اکنون بچه ها شما میتوانید به جایهای خود نشینید و یک جای خورسندی میکنید. برفک شما مهمانی برنامه ما هستید و میتوانید در انا اینجا نشینید. بچه ها اکنون ما به مقصد خود رسیدیم. هرچند بابای برفی را نیافته باشیم هم ولی برفک توانستند به ما کمک رسانند. تشکر برفک. و بچه ها بیاید یک جایه خورسندی میکنیم. هورا! ما شهر را به یک پا گشتیم. این تیرمیزک ها در اینجا خورسندی دارند. ها تیرمیزک ها شما کی به اینجا آمدید؟ نه وکک. خوش آمدید. اکنون همه شما را جادو میکنید. نه جادو نکنید. برای آنکه ما اینجا باید خورسندی کنیم. نه هیچی نمیکنید. برو من جادو میکنم. نمیشود؟ جادوی من در آن وقت کار نمیکند که اینجا یا بابای برفی حضور داشته باشد یا نشانه از او باشد. اینجا همه تیرمیزک کن. اینجا کسی نیست. بابای برفی هم نیست. یا نشانه از او است. یک بار دیگر نمیشود. کار میکنی من. بیهوده کوشش نکنید. از دستتان یگان کار نمی آید. برای چی نمی آمده است؟ برای آن کسانی که شما یخ کرده بودید ما آنها را به حالت اولشان برگرداندیم. از دستتان یگان کار نمی آید. نه خمیر می شود و نه فطیر. چی خیر شما انا همین خیر. کی به شما کمک کرد؟ برفک. برفک نبیره بابای برفی است. وقتی که او اینجا باشد سحری من کار نمیکنم. ما چی کار میکنه خاله جان؟ ما یک راه داره. چی راه داره؟ تسلیم میشه. تسلیم؟ بله انا اکنون ما خورسندی میکنیم و شما باشید چیکار میکنیم آنها رو؟ یخ میکنیم. بیاید یک جای برفک به ما کمک میرساند. بله
خاله جان آدم رو یخ میکنم کاشکی بچه دلک خودمون میرفتیم اکنون گرگ و عجوز کمپیر زود به اینجا آید و شما رو یخ میکنانیم. گوش کنید بچه ها بای بله دستگاهی ما بزارید خطابی خود رو تکرار نمیکنه هم کرده خاله جان اجازه دید باشیم اگه یک خطا کردیم اگه او عذری زیاد نپرسیم. نه بچه ها نمیبخشیم ها؟ نه ما باید شما دوستانی ما رو یخ کنندید و ما باید شما رو جزا دهیم و برعکس بخشندی خود ما شما رو وارد نمیکنیم. خاله جان اکنون نوبتی تو گپ یک بار دیگه با ما امکان دید. اگر در یادتان باشد سال گذشته هم همین امکانیت رو از ما پرسیده بودیم. تو به من نزدیک نشد. برفک به نزد ما آید. برفک ما با آنها چیکار کنیم؟ آنها رو بخشیدن آفرین برفک آفرین برفک. نه ولی ما دو شهر داریم. چی شرط؟ چند شهر داره؟ دو شهر ما با 3 شهر راضی. چی گفتی گفت؟ درست شرط رو باشد من میگذارم. بله بهترش برفک میگذاشت خوبتر بود میلش نخود که من همین قدر گنده باشم. شما مهربان گنده ما مهربان خاله جان مهربان خوش روی زیبا تشکر. و شرطی اولینی ما همین است که شما باید هر دو یک جایه یک شعر خونید. شعر خونید یا اینکه سرود خونید. و شرط دویوممون همین که وقتی که اشتراکچی برنامه ما سرود میخوند شما باید از ته دل رقص کنید. من رقص میکنم سرود خون من مطم نخوندم من سرود نمیدونم من هم رقص میکنم هم سرود میخونم. ما باور نداریم ها بچه ها؟ نه خیر خاله جان کنی سرودتان را خونید اول. سرودتان را خونید برفک شما گذشته نشینید شما مهمانی ما هستید. شینید شما خوش آمدید سال نو آمد شاد غزل خان تبریک سازید آقا رفیق خان امروز روزی یکمی روزی مبارک روزی منور تمام؟ بچه ها بیاید دیلشون خفه نشود ها یک قرصک میزنیم. نه زحمت نشود تشویش نشوید نه تشویش نکشید. انا اکنون ما سرود رو میخونیم شما باشید باید رقص کنید. با جان و دید من باشم با همراه برفک نشسته تماشا میکنم. چیزی که شما گوید. اصل جان بنایزی من آید. اصل جان شما سرود میخونید؟ بله سرودتان رقص کرده میشود؟ بله خوب آماده شوید. She
آفات و گشت ای وطن تو با هم بیشت ما تویش سر نوشت ما تویش ما سیرش ما آفات و گشت ای وطن تو با هم بیشت ما بلبلکانی چمنم آشی خاکی میهنم بلبلکانی چمنم آشی خاکی میهنم با هم ساز زمین وطن آینده سازی وطنم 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 خوب بچه ها عجوز کمپیر رو میبخشیم. رحمت. انا دیدید من با شما گفتم که با اینجا اومدنتون بیفایده شد، وقتتون رو بیهوده صرف کردید و خورسندی ما رو نیز خلال دور کردید. بهتر میشد که نمی اومده. نه ما با اینجا بیهوده ناومدیم. ما رفته شهر رو تماشا کردیم، از زیبایی های شهر حلاوت بردیم. این شهر اینقدر زیبا شده است خاله جان. شهر دوشنبه در من پیسند آمد. شهر دوشنبه بسیار شهر زیبا بودند و من پیسند آمد. به من هم خاله جان من دیگر نمیخوام به جنگل برگردم. من میخوام در اینجا زندگی کنم. اجازه بدی خاله جان؟ من هم میخوام لیکن برای ما جای نیست. بله با شما جای نیست، زیرا شما سحر و جادو کرده یک نفرتون آدمان رو یخ میکنید، دیگرتون باشد میخورید. از این رو برای شما در اینجا جای نیست. ما شما رو میبخشیم ولی شما باید روید از اینجا. خاله جان گوش کنید. این خاله جان من میتواند برعکس سیرش رو برای کارهای نیک هم استفاده برد. همینطور نه خاله جان؟ نه هم بچه ها. خاله جان یک هنرتان رو نشان دهید. بچه ها رو قایل کنید. شون بکه. من میتوانم که با این جاربی خود با این دست رو یکانی شما تحفه ها دهم. نه نتوانید. میتواند نشان دهید. اینها گمان کردن که من حالا هم همان بدکار سیاه دلم. من کی ها توبه کردم. کنی؟ اوه هورا! و دیگران چی؟ شما مگر این خیلی هنرها هم داره؟ البته دارد. من مکان هنر هستم. درست. انا بینید چقدر شیرینی ها کنی. انا بس گرگ به باورم همه نمی‌آید. تقسیم کن. بچه ها چی گفتن در کار؟ سلامت باشید. بچه ها اکنون عجوز کمپیر رو با همراه گرگ میبخشیم یا نه؟ ایستید. همین شیرینی ها حقیقی هست یا نه؟ یا ما رو فریب باور دادن؟ نکنن کشاده بیچشند. بله کشاده چشید. خب ما با شما باور کردیم و باور داریم که شما دیگر بدرفتاری نمیکنید. هرگز. باور کنیم یا نه؟ باور کنید. خیلی خوب. عجوز کمپیر لبک. ببخشید نام حقیقی شما چیست؟ خاله زیبایک. خاله زیبایک؟ با خاله زیبایک مانندن؟ بله شیرینی که دادن همه با خاله زیبایک مانند نشوند ها؟ ما باوری حاصل کردیم که شما سحر و جادوی خود را میتوانید برای کارهای خوب نیز استفاده برید. البته. و ما باور داریم که شما دیگر با یگان خردسال خلال نمیرسانید. زینهار. باور کنیم؟ البته. و از این رو ما اجازت میدهیم که با همراه دیگر کودکان رفته خورسندی کنید. همین خیلی نه؟ تشکر. اوه یک چیز دیگر رو فراموش کردم. آخر این همه پخش تلویزیونی بود کو. انا اکنون خاله زیبایک شما نه تنها با ما دوست شدید بلکه الکه ستاره تلویزیون شدید. رحمت. تشکر.
تشکر که با شما تشکر که ما رو دعوت نمودید. دعوت شده شما؟ نه ما در اینجا افتیدیم. سلامت باشید تماشابینان عزیز. ما از پی نجات دادن اشتراکچیانمون قریب که شما رو فراموش کردیم. تماشابینان عزیز چی طوری که دیده در چنین فضای ایدانه برنامه انگوبین با انجام میرسد. در سال می اومد یعنی در سال 2023 با شما 366 روز پر از خورسندی و پر از دوستی و نشاط و شیرینی رو تمنا می نماییم. همین خیر نه؟ بگذار که همیشه سربلند و خانه آبادی مانند تماشابینان تلویزیون کودکان و رسان بهارستان. اینجا برنامه ما به انجام میرسد ولی برنامه های جالب انگوبین انتظار شما هستند و قید کردن به مورد است که تلویزیون بهارستان یک قطار برنامه های جالب و رنگین را مخصوص برای بینندگان عزیزش ثبت نموده است و شما می توانید یکایک آنها را تماشا کنید. و میدونید چی؟ یک تکلیف دیگر دارد. بیاید یک جای رفته در خانه می نشینیم و برنامه های تلویزیونی بهارستان را تماشا میکنیم. ما راضی؟ بسیار دست می شود. شما راضی؟ بگذار گفتی شما شود. تمنای آن را داریم که سال نو سالی فراوانی شود، سالی لطف و فیض و احسانی شود. تا دیداری نوبتی در برنامه انگوبین. خیر